بعضی شبها آدم فقط میخواد ساکت باشه، نه گریه کنه نه حرف بزنه، فقط بشینه یه گوشه و به هیچی فکر نکنه. ولی حتی اونم نمیشه. من یاد گرفتم درد رو نگر دارم، مثل یه راز قدیمی که هر شب باهاش میخوابم و صبح باهاش بیدار میشه. هیچ کس نمیفهمه لبخند یعنی فرار، وقتی دلت یه ویرونه است که فقط خودت میبینی. گاهی اشک میاد بدون هیچ دلیلی، ولی من میدونم چرا. چون اشک دلیلی نمیخواد، فقط یه نبودن میخواد که خیلی بزرگ باشه. رفتی و بعد از تو همه چی یک رنگ شد. سکوت، تنهایی، شب، بارون، همشون شبیه تو شدن، سرد و بیرن. من موندم و یه دل خسته که هنوز فکر میکنه شاید یه روز یه جایی دوباره برگردی. اما نه، تو رفتی جوری که برگشت معنی نداره. و من موندم با عکسات، با یه مش خاطره یه نصف و نیمه و اشکایی که هر شب بی صدا از چشمام میلغزن تا زمین سرد اتاق. تنهایی یعنی صدای خودتو نشناسی، یعنی دلت بخواد یکی بغلت کنه ولی فقط پتو رو محکم‌تر بگیر، یعنی یه عالم حرف نگفته که هیچ کس گوشش رو نداره. گاهی به آینه نگاه میکنم، به خودم، به اون چشمای خسته. میگم خوبه، هنوز زنده ای، ولی دروغ میگم. چون یه جایی ته دلم همون شب که رفتی مردم. میدونی اشک تنهایی یعنی چی؟ یعنی گریه برای کسی که حتی خبر نداره هنوز دوستش داری. یعنی خندیدم بین آدمایی که نمیدونن چقدر شکستی. یعنی خسته ولی ادامه میدی، چون نمیخوای کسی بفهمه هنوز منتظری. و من هنوزم منتظرم، میون شبها، بین سکوت و سایه ها، منتظر صدای قدمهات که هیچ وقت بر نمیگردن. این دل هنوزم گریه میکنه، نه برای رفتنت، برای خودش که هنوزم تو رو یادشه.